سلام بچه های عزیزم، حالتون خوبه؟ ما هم حالمون خوبه. من و اویوی و گلی گلی اومدیم با یه قصه جدید. بچه های عزیزم، میدونید اسم قصه امروز ما چیه؟ بله، اسم قصه امروز ما روباه آبی. دوستای گلم، آماده هستید براتون قصه رو تعریف بکنیم؟ چی؟ نه، صبر کنید ببینم. بچه ها دستاتون رو هنوز نشستید؟ خب، تا دستاتون رو نشورید ما هم تعریف نمی کنیم. پس اول برید دستاتون رو بشورید، بیاین تا بعد براتون تعریف کنم. بله، چی؟ بچه ها دیگه تو الان دستشون رو شست. بچه ها اومدن، بذار ازشون بپرسم. بچه ها دستاتون رو شستید؟ باریکلا، چه بچه های خوبی، گوش به حرف میدن. آره، بچه های خیلی خوبی هستن. بچه های عزیزم، یکم به نظرم سکون ببینم، شما خیلی اومدید جلو، میتونم ازتون بخوام که یکم برید عقب بشینید، چون برای چشمتون خوب نیستش. زیادی که نزدیک تلویزیون بشی چشمتون آسیب میبینه. چی؟ خب اویوی میگه که نزدیک تلویزیون نمیشه. گلی گلی چی میگه؟ آخ راست میگه. گلی گلی میگه که دیگه قصه رو تعریف کنیم. بچه ها آماده هستید که قصه رو تعریف بکنیم؟ ببینم اینا آماده هست. خب قصه اول تعریف کنم، اون قسمتش هم میگم. اوکی باشه، بچه ها دیگه آماده هستن. بچه های عزیزم، الان دیگه میخوام قصه رو براتون تعریف بکنم. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. توی جنگل بزرگ حیوانا کنار هم به خوبی و خوشی زندگی میکردن. اما یه روباهی بود که این موضوع براش کافی نبود، خیلی کنجکاو بود. به خودش میگفتش که من باید برم از همه چی سر در بیارم. خیلی هم آخه این کار رو هم میکرد دیگه، دوستش همش بره ببینه این ورون ور چه خبر. خطرناکه؟ خب آره خیلی خطرناکه، نباید تنها میرفت و اینا. حالا بذارید من تعریف بکنم، بچه ها منتظرن. بچه های عزیزم، روباه با خودش گفتش که بهتره که یه روزی نزدیک ده بشم و از پشت درختا مردم ده رو تماشا کنم، ببینم اونا چه کار میکنن. روباه رفت و پشت یکی از درختا قایم شد و نگاه کرد ببینه مردم ده دارن چه کار میکنن. یک دفعه دید که اینا چیان؟ این رنگای مختلف چیه؟ این آدما دارن چه کار میکنن؟ بله، اون دید که آدما دارن پارچه ها رو توی تشت و حوضای رنگی میرسنن و میریزن. اشتباه کردم، چی؟ میریزن. آره حالا درست شد. بچه ها ببخشید، خب خاله النا هم گاهی اوقات اشتباه میکنه دیگه. نه. خب مرسی که منو بخشید. حالا بقیه داستان رو براتون بگم. بله جونم براتون بگه. روباه دید که مردم ده پارچه ها رو توی حوضای آبی میذارن و پارچه ها رنگی میشن. روباه با خودش گفتش که چه رنگای خوشگلی، بهتره وقتی که مردم میرن منم برم تو یه دستی به این رنگا بکشم. چون که روباه خب خیلی دوست داشت از همه چی سر در بیاره و این کار خب یه کمی
خوب نیست دیگه، خطر داره توش. وقتی که مردم رفتن، روبا هم سمت حوض رفت و اون تشتایی که توش پر رنگ بود یه نگاهی کرد و سرشو انداخت پایین و به همین صورت توی یکی از تشتا رنگ آبی بودش. یه دفعه افتاد توی تشت رنگ آبی، اومد بیرون و یه نفسی کشید و با خودش گفتش که وای وای چی شد؟ چی شد؟ چرا اینطوری شد؟ بعد ترسید و دوید و رفت سمت رودخونه. وقتی رفت سمت رودخونه خودش تو آب نگاه کرد، ترسید و برگشت سمت عقب. با خودش گفت چرا اینجوری شد؟ دوباره اومد سمت رودخونه و نگاه کردید که این منم، چرا باید از خودم بترسم؟ فقط رنگم عوض شده. حالا که رنگم عوض شده چه کار بکنم؟ بذار خودم رو بشورم. با خودش گفت اما نه، این کار رو نمی کنم. من میتونم از این کار میتونم سر خودم رو گرم کنم. حالا چه کار بکنم؟ روبا با خودش گفت حالا که آبی شدم میرم تو جنگل و حیوانای جنگل رو اذیت میکنم. اونا تا به حال چنین حیوانی ندیدن، من میرم و اونا رو اذیتشون میکنم. آره رفت و اذیتشون بکنه، خیلی کار بدیه. روبا وارد جنگل شد و حیوانا روباه آبی رو دیدن. حیوانا مثلا فیل، زرافه، پرنده ها، سنجاب، وقتی اون رو دیدن خیلی ترسیدن. با خودشون گفتن وای این دیگه چه جونوریه، ما تا حالا چه جونوری ندیدیم، این از کجا اومده؟ بعضی هاشون که دیگه اصلا قایم شدن. آره همینطوری قایم شدن. با خودشون گفتن که حالا چه کار بکنیم؟ روبا هم شروع کرد اونا رو اذیت و آزار دادن. حیوانای جنگل هم خیلی ترسیده بودن. بعد یک دفعه چند تا روبا از خودشون صدای روباه در آوردن. روبا هم روباه آبی هم که خب یه دفعه دید دوستاشن دیگه، همونطوری باشون حرف زد. بعد روباهای دیگه گفتن این که دوست خودمونه، فقط رنگش عوض شده. بعد دیگه همه حیوانای جنگل فهمیدن که اون همون روباه، همون دوستشونه، فقط داره اذیتشون میکنه. بعد اونو دعواش کردن و گفتن چرا این کارو با ما کردی؟ چرا ما رو ترسوندی؟ روباه آبی که خیلی شرمنده شده بود، خجالت کشیده بود، جریان رو براشون تعریف کرد و ازشون معذرت خواهی کرد. و به این خب نتیجهش الان بگم؟ آره؟ باشه بچه عزیزم، اویوی و گلی گلی به من میگن نتیجه داستان رو همین الان بگم. و نتیجه داستان این بود که روبا همه رو نادون فرض کرده بود، فکر میکرد که میتونه همه رو گول بزنه، اما اونا زرنگ بودن. پس ما نباید طرف مقابلمون رو نادون فرض کنیم و بدونیم که اونا هم هوشیار هستن، اونا هم میفهمن. روباه درسته که رنگش رو عوض کرده بودش، اما دوستاش فهمیدن و اون خودش رو لو داد و خیلی هم خجالت کشید. گلای عزیزم، داستان ما تموم شد. عزیزم قصه امروز ما رو دوست داشتید؟ اینا که خیلی دوست داشتن. بچه های عزیزم دوست دارید شما هم قصه تعریف بکنید؟ میخواییم ما بهتون یاد بدیم که چطوری قصه تعریف کنید یا بنویسید؟ خب ما بهتون یاد میدیم. بچه های عزیزم چشماتون رو ببندید، ببینید چی میبینید، بعدش به من بگید. ببینم حالا اویویو گلی گلی هم چشمشون رو بستن، منم چشمم رو ببندم. خب بچه ها چی دارید میبینید؟ بس ببینم. نه شما چشتو نبستی، شما هم چشتو ببند. بس ببینم. آره اونم چشمشو بست. خب ببینم چی میبینم تو تصوراتم. من دارم یه تاب میبینم. چی؟ شما چی میبینی؟ یه خرگوش. شما؟ پروانه. چه جالب. بچه ها شما چی میبینید؟ الان با این چند تا چیزی که ما دیدیم چه قصه‌ای میتونیم تعریف بکنیم؟ مثلا ببینم گلی گلی این چیه تو چشمه؟ خب رفتش.
بچه های عزیزم، الان با این چند تا چیزی که ما دیدیم، چشمامونو بستیم، میتونیم یه قصه خوب تعریف کنیم. مثلا الان میتونیم بگیم یکی بود یکی نبود، توی یه پارک خواب یه تابی بود، یه پروانه هم داشت اطراف تاب پرواز میکرد، یه پروانه خیلی خوشگل. و بقیهش هم شما بگید بچه های عزیزم، چه قصه قشنگی میشه. مثلا میتونیم توصیفش بکنیم، اون پروانه رو توصیف کنیم که یه پروانه خیلی خوشگل بود، بالای رنگی داشت، چه داستان زیبایی میشه. بچه های عزیزم، شما هم سعی کنید داستانهای خیلی قشنگ بنویسید و بر ما بفرستید تا ما به بچه ها نشون بدیم. چی؟ خب نمیتونید فارسی بنویسید، یا مثلا آمریکا زندگی میکنید یا جاهای دیگه زندگی میکنید، خب اگه هر کشوری که هستید اشکالی نداره، به همون زبونی که بلد هستید بنویسید یا بدید به مامانشون، بچه ها تعریف کنن مامانشون بنویسه، چون که هنوز بعضیاشون یاد نگرفتن که بنویسن. ولی بچه های عزیزم، اگر که یاد بگیرید که داستان تعریف کنید و بنویسید، خیلی خیلی به درد آیندهتون توی مدرسه میخوره و به شما کمک میکنه. آره من چیزای دیگه هم بلد هستم. خب بذارید اینم به بچه ها بگیم. بچه ها یه کار دیگه هم میتونید انجام بدید. اگه چشمتون رو میبندید و نمیتونید چیزی تصور کنید که اونو بنویسید، میتونید از بزرگتراتون خواهش کنید مثلا یه چیزی کادو کنن، مثلا یک وسایل خونه، مثل یه ظرف کوچولو یا یک عروسک شبیه یه خرگوشه، حالا هرچی، یه لیوان، اینو مثلا کادوش بکنن بدن دست شما و شما مثلا با دستتون لمس کنی کادو نکنن. خب اگه کاغذ بهشون چسبیده باشه میشه اینو لمس بکنید و بچه ها میتونن بگن مثلا، خب همینجور که دست میزنن بهشون چششون بسته، میتونن بگن که خب این نمیدونم یه دونه خرس عروسکیه یا مثلا این یه لیوانه، بعد به چششون رو باز میکنم، چون من این کار کردم. بله این من این کار کردم، یه بار یه دونه فرشته خیلی کوچیک شیشه ای بودش، بهش دست میکشیدم، بعد از این که چشمم رو، یعنی قبلش یه چیز دیگه گفتم که این مثلا یه دونه از این یه چیزایی هستش که جلوی آینه ماشین آویزون میکنم، فکر کردم اونه، بعد یه دفعه باز کردم نه اونی، کلی خندیدیم. اما این باعث شد که نیروی تصور من زیاد بشه. خب آره این کارم میشه کرد. بچه های عزیزم میتونید از بزرگتراتون بخواین براتون مثلا یه خوراکی بیارن، مثل مثلا موز یا منگو توی لیوان بریزن، چشمتون رو ببندید، یه ذره از اون رو با قاشق بخورید، بعد بگید که خب این مثلا چی میتونه باشه، و این باعث میشه که نیروی تصور شما بالا بره و بیشتر چیزی یاد بگیرید. بچه های گلم، خسته شدی؟ میخوای بری؟ خب باشه. شما هم همینطور بستنی؟ میخوای بستنی یخی؟ بچه های گلم، ما شما رو به خدای بزرگ میسپاریم تا قصه بعدی که و چیزهای بیشتری بلدیم که به بچه ها بکیم تا بتونن قصه های خوب تعریف کنن و بنویسن. بچه های عزیزم خدا نگهدار.